به نام خدایی که از شدت حضور ناپیداست. اینجا جایی نیست جز چنل راز، منم کسی نیستم جز فراز. امیدوارم حالت خوب باشه، لبت خندون باشه، دلت شاد باشه. هر کجا و هر ساعت از شبانه روز که هستی، دنیا حول محور خواسته های مثبت تو بچرخه. برات حالی خوب آرزو میکنم. توی دور و بریات تا حالا پیش اومده، توی دوستات، آشناهات، فامیلت کسی باشه که یک تغییر بزرگ توی زندگیش رخ میده و تو دقیقه 90 متوجه میشی؟ مثلا یه دفعه خبر پذیرش تحصیلیش از فلان دانشگاه فلان کشور میاد، یا یه دفعه مثلا میاد ماشین جدیدش رو میکنه، یا یه دفعه متوجه میشی فلان جا خونه خریده. بعد تو میگی ما دیشب با هم دیگه بودیم، بعد این هیچی به من نگفته، بعد چطور شده یه دفعه همچین اتفاقی افتاده؟ بعد یه لحظه با خود میگی این عجب آدم توداریه. بعد جمله بعدی که معمولا میگیم، خود منم اینجوری میگم، ما چقدر ساده ایم، همه چیزمونو همه میدونن، همه در جریانن. بعد اینو میذاریم رو حساب این که ما آدمای ساده ای هستیم، اونا آدمای زرنگی هم. بعد هر چی فکر میکنیم میبینیم که هیچ ارتباطی بین این رازداریش با میزان موفقیتش پیدا نمیکنیم. میگیم اینا خیلی پت از سوختن، اینا خیلی مثلا فلان شدن. ببخشید، اینو اینجا نگه دار. یه چند وقتی بود که داشتم یه دونه کتابو میخوندم، بعد یه تیکی توی ذهنم، یه جرقه خورد، کامل نشد، یه مبحثی توی ذهنم باز شد، باقی موند. یه دونه فیلم دیدم، یه تئاتر دیدم، بعد دیدم یه چیزی تو ذهنم شکل گرفت. دیدم خیلی از مواقع باید یه کاری رو انجام بدیم. برادرم، خواهرم، عزیزم، تویی که داری میشنوی الان این پیام و داری میبینی این ویدیو رو، حرف تو، راز تو، فعالیت تو، عمل تو، چیزی که در سر داری و برای هیچ کی نگو. تا اتفاق نیفتاده ازش پرده بر ندار. دلیل داره. موقعی که ما میایم چیزی که هنوز اتفاق نیفتاده رو میگیم، ارزش کار از بین میره. اینو بهت بگم، برای 80% کسایی که میشنون اصلا مهم نیستش ما چی داریم میگیم یا چه برنامه‌ای داریم، اصلا سر سوزن اهمیت نداره. اون 20% دیگه مثلا دوست نداره این اتفاق بیفته، خوششون نمیاد. حرفی رو میزنن، چیزی رو میگن که نمیدونید چه مگا انرژی تولید میکنه در وجود ما، بی ارزش میشه. خیلی وقت واسم پیش اومده بود، یه کتابی رو مثلا خونده بودم، درون من قوقا به پا کرده بود. راجع به کتاب دوست داشتم مدام برای همه صحبت کنم. بعد کتاب رو پیشنهاد میدم واسه فلانی بیا این کتاب بگی تو رو خدا بخون. بعد 2 هفته بعد سراغشون میرفتم، میگفتم فلانی خوندی؟ میگفت چیو؟ گفتم کتابو. میگفت آها حالا باشه میخونم. ببین 2-3 بار این اتفاق افتاد، اصلا ارزش اون کتاب واسه خودم کم رنگ شد. گفتم شاید من خیلی مثلا تحت تاثیر قرار گرفتم، شاید واقعا این کتاب اصلا چیز خاصی هم نبوده، ولی واقعا بود. من کار اشتباه رو کرده بودم. خیلی از مواقع میای اهداف تو، فعالیتی که میخوای بکنی و چیزی که در سر داری و آرزوهاتو مطرح میکنی با دیگران ارزششو برات کم میکنن. یه دفتر خوشگل دارم، یه روان نویس خیلی دوست داشتنی که موقعی که جوهرش روی اون دفترچه میلغزه لذت میبرم. همه برنامه ها و آرزوهامو یاد گرفتم فقط اون تو بنویسم. هر چند وقت یک بار میرم جلوی اون برنامه ها یه دونه تیک میزنم به نشانه این که اون کار انجام شد. ولی هنوز باز هم پیش میاد که هیجانی میشم، خیلی از جاها مطرح میکنم عناوینی که تو ذهنم هست، برنامه هایی که دارم. بیا یاد بگیریم هر حرفی رو هر جایی برای هر کسی نزنیم، چون
انرژیش کم میشه. بریم سراغ پیام امروز. چند ثانیه سکوت میکنم تا فرصت داشته باشی که نیت کنی. یعنی چی؟ یعنی تخیل کنی، تجسم کنی، تصور کنی هر آنچه که در انتظار اتفاق افتادنش هستی. سر ارادت ما و آستان حضرت دوست که هرچه بر سر ما می رود ارادت اوست. نظیر دوست ندیدم اگرچه از مه و مهر نهادم آینه ها در مقابل رخ دوست. صبا ز حال دل تنگ ما چه شرح دهد که چون شکنج ورقهای غنچه تو بر توست. نه من سبوکش این دیر رند سوزم و بس، بسا سرا که در این کارخانه سنگ و سبوست. مگر تو شانه زدی زلف عنبرافشان را که باد غالیه سا گشت و خاک عنبر بوست. نثار روی تو هر برگ گل که در چمن است، فدای قد تو هر سرو و بن که بر لب جوست. زبان ناطقه در وصف شوق نالان است، چه جای کلک برید زبان بیهده گوست. رخ تو در دلم آمد مراد خواهم یافت، چرا که حال نکو در قفای فال نکوست. نه این زمان دل حافظ در آتش هوس است که داغدار ازل همچو لاله خودروست. بریم با هم سراغ تعبیر و تفسیر این غزل از لسان و غیب حافظ شیرازی. غزل 58 حضرت حافظ مال ایام جوانی شاعره. تو این غزل نشون از تسلیم رضای حق بودن رو میبینیم. حافظ توی این غزل دوست و بی‌نظیر و برتر از انرژی همه کائنات میدونه و در ادامه از دلتنگی خودش از دوری معشوق میگه. سر ارادت ما و آستان حضرت دوست که هرچه بر سر ما می رود ارادت اوست. میگه با کمال ارادت و صفا سر به آستان کرمش گذاشتیم. هرچه بر سر ما میاد ارادت و لطفیه که خداوند به ما داره. چه خوب چه بد، چه کم چه زیاد، چه بد چه زشت، چه نیکو چه زیبا، همه تابع اراده اون هستیم. نظیر دوست ندیدم اگرچه از مه و مهر نهادم آینه ها در مقابل رخ دوست. میگه دوست منظور اینجا جانانه، معشوقه. میگه مثل جانان ندیدم اگرچه از ماه و مهر مقابل روی جانان آینه قرار دادم. یعنی ماه و مهر توانایی اینو نداشته که جمال بی‌مثال جانان رو نمودار کنه در خودش، چون که روی او از ماه و خورشید والا مقام تره در نظر حافظ. بیت سومو با مثالی بی‌مثال رقم میزنه. صبا ز حال دل تنگ ما چه شرح دهد که چون شکنج ورقهای غنچه تو بر توست. میگه این غنچه گلو که دیدی چین چینه و تو در توه. میگه صبا چه حالی داره. حال افسرده ما مثل این چین ها پر از سوز و گدازه و حسرت فراوون و صبا فقط روی این غنچه زیبا رو داره میبینه. از این تو در تو بودن و چین چین بودنش چه خبر داره که اون تو چه قوقاییه. و پیامی که برای امروز من و تو داره، میگه
تو این دنیا هر چی که بر ما وارد بشه اراده خداونده و هر از گاهی که داری دست و پا میزنی به این در اون در میزنی و از یاد خدا غافل شدی، به این امر توجه کن و تلاش بیهوده برای تغییر اراده خداوند نداشته باش. سعی در تغییر کسی نداشته باش، سعی در تغییر شرایط نداشته باش، مگر اینکه واقف باشی به سهم و نقش خودت. سهم و نقش خودتو انجام بده و منتظر این باش که شرایط ببینی برات چی رقم میخوره. نجنگ با تقدیر. در واقع داره تو رو به صبر دعوت میکنه. میگه اتفاقات هر چند ظاهر پریشونی هم داشته باشه، هر چقدر هم بد باشه، اگر تو بخوای میتونی به فال نیک بگیری، به شرط اینکه از نکات مثبتش نگاه کنی. مگه میشه هر اتفاق بدی رخ بده و امکانش نباشه که ما بعد از مدتی بهش نگاه کنیم و نتونیم خیر رو درش پیدا کنیم؟ یاد دعایی افتادم که میگه خدایا ممنونم ازت بابت تمام اون نشدنهایی که توی زندگیم خیرش بیشتر از تمام شدنهایی بود که شاید میتونست برام رقم بخوره. خیر و شر ماجرا رو ما از کجا بدونیم؟ دفعه چندم این مثال رو میزنم. تاجری توی بازار خدا میکنه که امروز هوا آفتابی باشه که رزق و روزیش برکت داشته باشه، پر رونق باشه. همون لحظه دهقانی و کشاورزی آرزوی باران میکنه برای اینکه محصولش بهتر بار بده و به ثمر بشینه. ما چه اطلاع داریم از جهان هستی؟ نظمش به چه صورته؟ مگه نظمش بر مبنای نیازهای ظاهری ماست؟ و در کل پیام میخواد بهت این توصیه رو بکنه که صبور باش، بنگر، کمتر زبان به شکوه باز کن و بیشتر بیننده باش. پیام ازت خواسته که در انجام تصمیمات مهم زندگیت کورکورانه از دیگران تقلید نکن، چون هر کسی باید توجه به شرایط زندگی خودش تصمیم بگیره. چجوری ما میتونیم یک نسخه رو برای هزاران نفر بپیچیم؟ مگه میشه؟ شدنیه. و چقدر خوبه که مشورت بکنیم ولی به جا الگو بگیریم به درستی و از همه چی مهمتر این که خودمونو توی مسیر نگه داریم. این بود پیام امروز. ممنونم که تا اینجا با من همراه بودی. برات بهترین ها رو میخوام. پوینده باشی و پایدار.